الو. مومنه چی شده؟ داری گریه میکنی؟ مومنه حرف بزن. حال سمی خوبه؟ مومنه صدای منو میشنوی؟ حداقل بهم بگو چرا داری گریه میکنی؟ حال عمو ابرار خوبه؟ مومنه تو کی اومدی؟ وقتی صدام زدی. ولی من کسی رو صدا نزدم. چی شده؟ بشین. من کسی نیستم. حتی اینم میدونم که تو جلوی کسی گریه نمی کنی. چی شده؟ موضوع چیه؟ ناراحتی الانت مثل همون روزیه که بدن بیروح خاله شکفته رو دیده بودی. به من بگو چی شده؟ حس میکنم انگار همون روز دوباره برام تکرار شده. امروز یه بار دیگه مامان من تو این خونه مرد. دلم خیلی براش تنگ شده. خیلی. من نمیفهمم چطور میشه انقدر دلتنگ کسی بود. من درکت میکنم. درد جدایی از مادر، این درد کم نمیشه. برعکس هر چقدر ازش میگذره دردش هم زیادتر میشه. تا میتونی گریه کن. دلت سبک میشه. تو نمیدونی وقتی مادر از دنیا میره یعنی برکت اون دعاها هم از بین میره که از سردی و گرمی و غم ما رو نجات میداد. ازمون محافظت میکرد.